معنی کلمه یاسین چی معنی دارد؟ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین. در کلمه یاسین چقدر که در تفسیر قرطبی چندین قولها ذکر کرده است، میگه یکی از قولهایی که هست کلمه یاسین الله قسم خورده به یکی از نامهای همون خودش، یعنی که نام الله هست میگن بعضیا. و اینا بگم که سندش ذکر میکند از حضرت ابن عباس میرد. پس همین نامی همین یاسین میگه قسم هست، میگه که الله قسم خورد به هم، میگه از نامهای خودش قطعی. و معنای دیگرش میگه که یا رجل میشود، ای مرد. بعد دیگر که هست درباره کلمه یاسین با قول دیگر هم هست که سیم قولش همین است که یا انسان میشود. به لغت حبشیه همین خیل یا انسانش میگفتن. و در اینجا با سند ذکر میکند امام طبری رحمه الله و قرطبی هم در این باره گپ‌های زیادی گفتگی هست. خلاصه گپ که تفسیر جلالین میگه که حروف مقطعات است. در اینجا در حروف مقطعات هم رو میگن که یعنی که حروف های هستند که اونها مرادش این است که الله پاک یک اعجاز قرآن میخواهد که به مردم صراحتا نشان بدهد که ای مردم همین یا حرف هست، سین هم یک حرف هست که همین قرآن از همین حرف ها ساخته شده هستند، از همین حرف ها عبارت هستند. یعنی که شما که اونقدر قادر هستید که یک مثل یک سوره مثلا قرآن رو بنویسید، یعنی که مثل یک سوره کوچک همین که سوره این اعطینا مثلا مثل این که بیارید گفته، همه بگیم که همون زمانش اونقدر عرب های فصیح بدن، بلیغ بدن، بگیم که عاجز مانند از همین مثل همین قرآن رو یک سوره نویسنده یا یک سوره آوردنده. حروف مقطعات بدنش قطعی هست و تفسیر جلالین هم نیز جلالین میفرماید که والله علم به مراده، الله مراد رو الله میدوند، یعنی که حروف مقطعات الله خودش معنیش میدوند. و بعضی قول ها هستند که حروف چی است، میگه این یکی از نام های نبی صلی الله علیه و آله است. چقدر که در صفحه تفاسیر هم ذکر میکنه در سوره یاسین میگه که ابن عباس هم قولش میاد که معنی یاسین یا انسان فی لغت چی تای میگه، یعنی که در لغت تای میگه همین خیل به معنی انسان میشه. وقیل میگه هو اسم من اسماء النبی صلی الله علیه و آله، بعد اون نام از نام های نبی صلی الله علیه و آله است میگه یاسین، به دلیل قوله بعد اینکه گفت انک لمن المرسلین، یعنی که ای یاسین، یعنی که یاسین گفته، یعنی که ای یاسین، یعنی که بگیم که گفته است که گفتن که چند قوس، بعضی میگه قسم هست، قسم مثلا که به یاسین، یعنی که به این معنی است، بعضی میگه ای انسان، ای رسول خدا صلی الله علیه و آله، ای محمد صلی الله علیه و آله، یعنی که به شکل از جمله مرسلین هستی، یعنی که تو سید بشر هستی و تو فرستندگی الله هستی. و همین سید البشر هم با نیز گفت ابوبکر چی و راق هم گفت که همین به معنای ای سرداری انسانیت، به این معنی هم گفت. خلاصه گپ که مفسرین در این مورد چندین قولها گفته هستند. قولش که طبری میاد که به معنای مثلا که نامی از نامهای الله هست و نام با این معنی میشه که انسان، ای مرد، و یا که ای محمد صلی الله علیه و آله، به این معنی هم گفته هستند. خلاصه گپ به هر حال این حرف ها را قول راجح همین است که والله اعلم به مراده، این حروف مقطعات هست، یک اعجاز قرآن هست که یعنی که از همین حرف ها عبارت هستند، اما شما مثل همین قرآن آورده نمیتوانید. والله اعلم و علم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.